بودم و غم پنجره را می شستم و به هر کس که پس پنجره غمگین مانده از سر عشق ندا می دادم. پاک کن پنجره از دلتنگی که هوا دلخواه است. گوش کن باران را که پیامی دارد. دست بردار از غم، زندگی کوتاه است. باز کن پنجره را، روز نو در راه است. سلام سلام، صد تا سلام به تو، به شمایی که میخواین یه روز دیگه هم کنار من قدم بزنید و با یکی دیگه از جاذبه های زیبای پایتخت فرهنگی امارات متحده عربی، شهر دلبر شارجه آشنا بشید. شهری که برای هر چیزی چاره ای اندیشیده و برای هر سلیقه‌ای نوآوری داره. دوست دارید بدونید امروز با برنامه یه لبخند بزنید شما در شارجه هستید قراره به کجا سر بزنیم؟ پس با من همراه باشید تا آخر این برنامه. همینطور که میدونید امارات متحده عربی جزء اون دسته از کشورهاییه که هوای گرمش بیشتر از هوای خنکشه. اما شاید همین هوای گرم باعث صمیمیت و خونگرمی آدماش شده. اما شهر شارجه برای شما حس چرخیدن آهسته زیر بارون، اونم در گرمترین روزهاش رو به ارمغان آورده. حتما میپرسید یعنی توی شارجه بارون میاد اما امارت‌های دیگه نه؟ در حقیقت شارجه مکانی رو برای شما فراهم کرده که شما میتونید این تجربه رو به راحتی در دسترس داشته باشین. خب با توجه به شعری که براتون خوندم و توضیحی که دادم فکر کنم دیگه الان فهمیدین من کجا هستم. امروز اومدم اتاق باران شارجه. فکر کنم توی این هوای نسبتاً گرم حسابی بهمون بچسبه. خب اصلا بیاین بگیم اتاق باران شارجه چی هست؟ اتاق باران شارجه یک جاذبه دائمیه که توسط بنیاد هنری شارجه بنا شده. اینجا یک فضای کنترل شده است که شما میتونید تجربه آهسته راه رفتن زیر بارون رو اما بدون خیس شدن داشته باشید. این مکان هنری در سال 2018 تأسیس شده و از زمان تأسیسش باعث شگفتی و خوشحالی بازدید کننده ها شده. خب الان اومدم اتاق باران شارجه که برای شما بگم اینجا چطوری کار میکنه. همینطور که بهتون گفتم این اتاق یک فضای کنترل شده است که از 2500 لیتر آب بازیافتی تمیز برای تکرار در بارندگی استفاده میکنه. بازدید کننده ها میتونن به لطف دوربین های ردیاب سه‌بعدی و حسگرهای بسیار پیشرفته که موقع ورود به این قسمت در مسیرهایی که قدم برمیدارن بارندگی رو متوقف میکنه بدون خیس شدن از این مکان کنترل شده عبور کنن. حالا که براتون گفتم که اتاق باران شارجه چیه و چطور کار میکنه، از یکی از بازدید کننده هایی که اینجا هستن میخوام که برام در مورد حس قدم زدنشون و تجربه‌ای که توی این اتاق داشتن برامون بگن. خب منم با نظرشون موافقم. واقعا شارجه پر از جاهای دیدنی و قشنگه. به ما گفتن که فکر نمی‌کردم که توی شارجه یه همچین جایی وجود داشته باشه که از تکنولوژی پیشرفته استفاده کرده باشه و به ما این حس خوبو بده. گفتن که یکی از دوستاشون اینجا رو بهشون پیشنهاد دادن و خیلی خوشحالن که اومدن اینجا و به اینجا سر زدن، چون واقعا تجربه بسیار خوبی بود براشون.
خب حس خیلی قشنگی بود. من یه کمی خیس شدم فکر کنم، ولی تقصیر خودمه، به خاطر اینکه یه کمی تند راه رفتم. ولی واقعا ادغام تکنولوژی و حس آرامش و طبیعت خیلی زیبا بود. خب بذارید یه سری چیزا رو که موقع بازدید از اینجا باید هم رعایت کنید هم انتظارش رو داشته باشین رو براتون بگم. وقتی میایین اینجا یک داوطلب که اینجا کار میکنه با شما همراه میشه و تمام مراحلی رو که باید انجام بدین رو بهتون میگه. مثلا اینکه باید خیلی آهسته قدم بردارید، چرا که سنسورهای اینجا قدرت اسکن کردن قدم‌های بلند و سریع شما رو ندارن و ممکنه که خیس بشید. یکی دیگه این که حتما کفش‌های اسپورت راحتی بپوشید و از پوشیدن کفش‌های پاشنه بلند نوک‌دیز حتما خودداری کنید، چون که خودتون رو به خطر میندازین، ممکنه لیز بخورید و بیفتید. و اینکه لباس‌هایی که انعکاسی هستن و لباس‌هایی که تیره هستن هم ممکنه که باعث بشه در عملکرد سنسورها تداخل ایجاد کنه و خب خیس بشید. بازم یه کوچولو، البته من میگم خیس بشید یعنی اینکه چند قطره بارون روی شما بیاد، نه اینکه کاملا خیس بشید. و اینکه بدونید وقتی که میاید اینجا، از زمانی که اسمتون رو میخونن و میخوان شما رو به این اتاق بیارن که قدم بزنید زیر بارون، شما فقط 10 دقیقه فرصت دارید که قدم بزنید و اگر عکسایی که دوست دارید رو بگیرید. اینم بدونید که عکس برداری یا فیلم برداری برای برنامه‌های تبلیغاتی یا ویدیو کلیپ ها ممنوعه. اینم بدونید که اگر میخواید این کار رو انجام بدید باید از قبل این اجازه رو از این مکان بگیرید. خب فکر کنم همه چی رو بهتون گفتم و خیلی راحت میتونید اینجا بیاید. واقعا تجربه جالبی بود برای من که خیلی دوست داشتنی بود. مطمئنم که شما هم اگر به اینجا سر بزنید سری های بعد با اعضای خانواده و دوستاتون میاید اینجا و اینجا رو به همه پیشنهاد بدید. الان میگید بابا همه چی رو گفتی، وسوسمون کردی که بیایم به اونجا سر بزنیم، اما بهمون نگفتی که چطور ما بلیط رو تهیه کنیم، اصلا کجا هست، ساعتهای بازدیدش چطوره. خب منم فراموش نکردم، اومدم اینجا که تمام این سوالات رو براتون بپرسم. Thank you. خب من بلیط رو گرفتم، این شکلیه. بذارین از خرید بلیط براتون بگم. گفتن که شما هم میتونین به صورت آنلاین و هم حضوری بلیطتون رو تهیه کنید، ولی من به شما پیشنهاد میدم و توصیه میکنم که این کار رو اگه میتونید آنلاین انجام بدید، چرا که در طول روز این اسلات ها محدوده و اگر شما حضوری اومدین اینجا و اسلات ها پر بود خب ناامید میشید. قیمت بلیط برای بزرگسالان 25 درهمه، برای دانشجوها و معلم‌ها 15 درهمه که شما حتما باید کارت شناسایی همراهتون باشه. برای کودکان زیر 5 سال و افراد دارای معلولیت هم به صورت رایگانه. خب زمان بازدید از اینجا چطوریه؟ اینجا از شنبه تا پنجشنبه ها از 9 صبح تا 9 شب درش به روی شما بازه و روزهای جمعه از 4 بعد از ظهر تا 11 شب میتونید به این مکان بیایید. خب حالا اینها رو من براتون گفتم، بیاین بگیم که اصلا کجا واقع شده. خانه باران شارجه یا اتاق باران شارجه در مجاورت پارک المجاره، منطقه المجاره واقع شده. یعنی وقتی که شما به اینجا اومدین و اون ساختمون سفید بزرگ رو دیدین، خودشه، همون ساختمونه و رسیدین. فقط اینو بهتون بگم، اونایی که میخوان با ماشین شخصی به اینجا بیان باید اینو بدونن که اینجا پارکینگی برای بازدید کنندگان تهیه دیده نشده، اما پارکینگ های پولی در اطراف این ساختمون زیاده که شما میتونید اونجا ماشین هاتون رو پارک کنید.
خب اگر زودتر از زمان بازدیدتون که روی بلیط قید شده به اینجا رسیدین و یا اینکه بعد از بازدید از اتاق باران شارجه میخواین یه جا بشینید و یکم استراحت کنید، میتونید به اسنک بار این قسمت بیایید و از خودتون پذیرایی کنید. خب به پایان رسیدیم، به پایان گردش و کاوش امروزمون. خب ببینم اسم اتاق باران شارجه رو توی لیست مقصداتون برای تفریح و بازدید اضافه کردید یا نه؟ خب دیگه فکر کنم تا الان همه فهمیدن که شارجه شهری پر از هیجان و زیبایی‌های فراوونه. شهری که سرگرمی‌ها و جاذبه‌های فرهنگی و شگفت‌انگیز زیادی داره که قراره با همدیگه به اکثر اونا سر بزنیم. سپاس فراوان از شیخ سلطان و تمام افرادی که در راستای اهداف زیبا و سازنده ایشون قدم برمی‌دارن تا برای افرادی که به اینجا پا میذارن این شهر رو یک شهر خاطره انگیز کنن و با کلی خاطره خوش به خونه هاشون برگردن. و ممنون از شما که همیشه با من همراه هستین. هفته دیگه با یک برنامه جالب دیگه از شبکه شارجه به خونه های شما سر میزنیم. یادتون نره لبخند بزنید، شما در شارجه هستید. خدا نگهدار.